درود ویپایان به ایران، درود ویپایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. خوش آمدین به اولین نخستین گزارش اپوزیتی دوشنبه 15 آمرداد 5 آگست 2024 و این برنامه تازه‌ای هستش که قصد دارم اگه بشه به صورت روزانه یا مثلا یه روز در میون داشته باشم، یه گزارش کوتاه نهایتا نیم ساعته از اون چه که به نظر من مثلا اخبار مهمی است، یه گزارش اپوزیتی بهتون بدم و یه سری مطالب آماده کردم در 2-3 روز گذشته براتون برای این برنامه که همینجوری به ترتیب بهش میپردازیم در این برنامه دیگه. امیدوارم که مورد قبول و پسندتون واقع بشه. خب دوستان دارن صدای من و تصویر من و همه دیگه، درسته؟ بله قاعدتا باید داشته باشین، درست. خب اول با موشک پرانی های حزب الله لبنان، راکت پرانی های حزب الله لبنان شروع میکنیم که واکنش شد. یه تصویری از شبکه‌های اسرائیلی پخش شد که داریم می‌بینیم که موشک‌ها رو عمل رو هوا، یعنی راکت موشک نیستن، راکت‌ها رو هوا دارن میزنن و این تصویر سمت راستی هم که می‌بینین الان داره پخش میشه. این تصویر سمت راست هم زیرش نوشته شده بود که این پول‌های مردم ایرانه که اینجوری داره هدر میره، که رو هوا همینجوری یکی یکی دارن میزنن اینا رو. و اما از اون طرف قضیه اسرائیلی ها حسابی حزب الله لبنان تحت فشار قرار دادن و فکر کنم دو روز پیش یکی از فرماندهان ارشدشون به نام علی نزیه رو کشتن و تو ماشینش زدنش. یعنی ببینید دقت سلاح ها رو شما. و ایشون هم به بهشت برین رفتن و الان احتمالا محشور شدن با حوری های بهشتی. عرضم به خدمتتون که من یه پاسخ بدم. و بعد هم 2 مرتبه 2 تن دیگر هم زدن. این 2 نفرم امروز فکر میکنم مورد اصابت همین موشکی چیزی قرار گرفتن و از دنیا رفتن. و این هم ابو احرار 39 ساله، اهل معیسره و در استان جبل الرمل لبنان، و محمد حسین محمد حسن فرحت معروف به فلاح. این 2 تا هم امروز رفتن به دیار باقی. و من فقط اینجا میخوام به این ارزشی ها بر بسیجیان دو عالم، همینایی که بعضی وقتا میان اینجا تو این کامنت ها یه پولی میگیرن که مثلا بیان یه چیزی بنویسن، مثلا ببرن نشون بدن یه پولی بگیرن. ببینید شما قربانی میشین و اولین قربانی ها شما هستین. اون کسانی هم که به شما این پول ها رو میدن اولین کسایی هستن که غیب میشن و شما دیگه پیداشون نمیکنید و فقط شما اینجا هزینه خواهید داد، شما و خانواده شما. متاسفانه برای همین هر چه زودتر بیاین به طرف مردم و دست از این کارها بردارین و گول این آدم‌های شارلاتان رو نخورین. اینا دلشون برای شما نمیسوزه، دوست شما نیستن. یعنی اون مردمی که شما میرین سرکوب کنین بیشتر به شما دوستن تا این کسانی که به شما پول میدن برای شما مردم سرکوب کنین. اما در ادامه این، یعنی به اصطلاح این راکت پرانی های حزب الله چه اثری داره روی مردم لبنان؟ این فرودگاه بیروته که مردم قاتل باطل، این تصویر سمت راست هم اتوبان های خروجی از بیروت است که مردم دست دارن از بیروت خارج میشن. ترس و وحشت مردم رو گرفته و این بلاییه که دوستی با جمهوری اسلامی
به سر هر کسی میاد. یعنی هیچ کدوم از دولت هایی که با جمهوری اسلامی دوست بودن تا حالا عاقبت خوشی نداشتن. اون سوریه است، این یمنه، هر جایی که با جمهوری اسلامی، اینم لبنان، هر جایی که با جمهوری اسلامی دوست میشه یه همچین اتفاقی میفته. و بعد یه اتفاق خیلی مهم دیگه که امروز افتاد ماجرای بنگلادش بود. مردم بنگلادش این هم خلاصه یکی از اتفاقات مهمی بود که امروز رخ داد. و این راجع به اخبار خارجی که مربوط به ایران میشه و به نظر من اخبار مهمی بود. و میریم به سراغ ماجرای اسماعیل هنیه و این که مطرح میشه مثلا این خبرگزاری ایرنازاده خونخواهی مهمان عزیزمان را وظیفه خود میدانیم. خب من یه سوالی دارم، حالا برنامه‌ای که با شهرام سبزواری گرامی هم داشتیم مطرح کردم، مطرح شد اونجا، ایشون هم گفتن خب باید یه تیم تحقیقی، یه تحقیق و تفحصی بشه ببینیم خب مثلا اوکی اسرائیلیا زدن، خب چه جوری زدن، از کجا، یعنی باید ثابت بشه. نمیتونیم همینجوری رو هوا بگیم که اسرائیلیا زدن. خود اسرائیلیا هم که نگفتن ما زدیم، حتی اگه گفته بودن هم بازم باید مشخص میشه دقیقاً چه جوری. آخه نمیشه همینجوری بگیم که اسرائیلیا زدن خیلی خوب ما مثلا بریم حمله کنیم، یعنی یک کشور وارد جنگ با یک کشور دیگه بشه همینجوری رو هوا. یعنی حتی اگه جنگم نخواد بکنه باید این ثابت بشه، باید مشخص بشه اسرائیلیا کشتن یا نکشتن، اگرم کشتن چه جوری کشتن باید مشخص بشه. که مشخص نمیشه ولی در از اون ور تا دلتون بخواد از این واکنش‌های اینجوری بدون هماهنگی آمریکا اسرائیل کاری نمیکنه. از یه طرف میان تهدید میکنن و از یه طرف میان به خودشون دلگرمی میدن که نه اسرائیل مثلا به ما حمله نمیکنه. بعد اون طرف هم باقری رژیم صهیونیستی حالا زنگ زده به مثلا یه کسی در لبنان فکر میکنم تلفنی. یعنی اینا همش جنگ روانیه، کارهای روانی برای اینکه مردم رو به نظر من سر کار گذاشتن که میگه رژیم صهیونیستی از خط قرمز بزرگ ایران عبور کرده. بابا خب شما ثابت کنین اسرائیل این کاری کرده، بیاین اصلا میشه در محافل بین‌المللی شکایت کرده از اسرائیل. شما ثابت بکنین، نشون بدین که به این دلایل هیچ کدوم حتی قتل فخری زاده و اینا هم نیومدن، نه هیچ وقت ثابت نشد. اسرائیلی هم خودشون نگفتن که ما زدیم، ولی ثابت نمیکنه جمهوری اسلامی و این تردیدها رو بیشتر میکنه که شاید یه برنامه حذف بوده، حذف داخلی، حذف فیزیکی داخلی بوده. حالا چرا، انگیزه هاش چی بوده، اون خودش یه محل بحث طولانی دیگه است. و بعد هم صحبت از 2 مرتبه انتقام و از این چیزا هست. این سخنگوی وزارت خارجه است که خبرگزاری ایسنا این مطلب رو زده. بذارید من بزرگش کنم خودم بخونم براتون که میگه آمریکا به ایران پیام داده، بعد میگه که نیازی به ارسال پیام نیست، آمریکا باید به وظایف خودش عمل کنه و از توان خود برای بازداشت اسرائیل استفاده کنه. از یه طرف اسرائیل تهدید میکنه، از یه طرف میخوان آمریکا که بهش فوش میدن میگن مرگ بر آمریکا بره جلوی اسرائیل بگیره که به اینا حمله نکنه. خب اینم واقعا ما یه تمسخر، نمیدونم خودشون خندهشون نمیگیره از این کارشون. از اون طرف هم طائبم یه جلسه گذاشته. حالا اصلا طائب الان هیچ نقش، هیچ مثلا سمت رسمی نداره. قبلا مسئول مثلا نماینده خامنه‌ای در اطلاعات سپاه بوده، الان تقریبا هیچ سمتی نداره. حالا یه جلسه گذاشته با یه سری حالا از همین ارزشی‌ها یا کسانی که به نوعی به نظام جمهوری اسلامی وابسته هستن که یه جورایی باز مرتب جنگ روانی که
آرومشون کنه. من نشستم این گزارش ایسنا رو خوندم راجع به این گزارش مهرنیوز ایسناست. به هر حال این گزارش که الان تصویرش گزارش مهرنیوزه. من این نشستم خوندم و واقعا تعجب کردم از بیسوادی این آدم. یعنی چقدر حرفای تکراری بی‌معنی و نمیدونم واقعا من فکر نمی کنم حتی اون ارزشی ها هم دیگه این حرفا روشون اثری داشته باشه و باور کنن. حالا در راستای این اتفاقی که در ایران افتاد، ترور هانیه که حالا اسماعیل هنیه که یا به دست جمهوری اسلامی اتفاق افتاد یا مثلا اسرائیلی زد. یعنی اینقدر ما رو این دایی جان ناپلئون زدن تو سر ما که آقا دایی جان ناپلئون شدی. بابا حداقل در دایی جان ناپلئون هم وقتی اون ترقه‌های سعید ترکید که اختر فراری بده، رفتن یه محقق آوردن ببینن که این بمب کار کی بود. ببینیم یه تیکر رو برای یه عوض شدن فضا هم خوبه. پیران قیاس‌آبادی هم نداره که بیاد حداقل بگه که این بمب کار اسرائیلیا بود، موشک بود، چی بود بالاخره. همین جوری سرسری بگیم که این کار اسرائیلیا بوده و بعدم بریم شروع کنیم تهدید کردن، با اعصاب و روان مردم بازی کردن، پروازا رو ببندیم از این کارهایی که تا الان شده. نمیدونم واقعا جمهوری اسلامی شاید داره نفسهای آخرش رو میکشه که با اینقدر دیگه سخیف داره رفتار میکنه. یه ویدیویی همین چند وقت منتشر شد در فضای مجازی راجع به انتقام سخت. برای خنده اینم با هم ببینیم. جالبه، من سعی میکنم تو این برنامه‌های گزارش اپوزیتی از اینجور ویدیوهایی هم که داره یا تصاویری هم که محض خنده، میدونید ایرانی‌ها خیلی اهل طنز هستن کلا و همه چی رو بالاخره یه جوری به سخره میگیرن. هر اتفاقی که میفته، هر بحرانی رو یه مسخره بازی همیشه توش میذارن. اینم ببینیم با هم. خب حالا امیدوارم که یوتیوب بعدا نه جلوی این ویدیو رو نگیره به خاطر اینکه کاپی رایت موزیک داره. به هر حال این از این ویدیو هم ساخته میشه. اما حالا برگردیم روی اخبار داخل ایران. اتفاقات دیگری هم در کشور در جریان، از جمله مسئله بورس که همینجوری داره میبینید تصاویر همش قرمزه. البته مثل که همه دنیا بورس‌های همه دنیا در حال سقوط هست، ولی خب در ایران همین اتفاق داره میفته. ایران به هر حال وصل نیست به بورس جهانی، ولی اینجا هم داره سقوط میکنه همه چیزای بورس و همینجوری هم مسئولین مختلف میان و سعی میکنن که مردم رو یه جوری بهشون امید واهی بدن که نه این مثلا لحظه‌ای حباب میتره که اینجوری، همین حرفای قدیمی دیگه. به هر حال مردم ایران در حال از دست دادن سرمایه‌هاشون هستن. یا دلار داره گرون میشه، یا تو بورس میبازن، یا خونه انقدر گرون میشه نمیتونن خونه بخرن، اجاره خونه ها میره بالا. این ثروت و سرمایه مردم ایرانی، زندگی مردم ایرانی که اینجوری داره تلف میشه و حروم میشه. در ادامه این ماجراها آقای علیرضا عطاران هم اومده بود یه مطلبی در کدوم صفحه اجتماعیش منتشر کرده بود. مطلب خنده‌داریه که این خلاصه براش دردسر شده، این ماجرای رضا عطاران که میگه داداش واکسن‌ها رو تولید کردی، آمریکا رو تحریم کردی، اسرائیل رو نابود کردی، فلسطین رو آزاد کردی، اقتصاد اول منطقه شدی، همه ارتش‌های جهان رو خفه کردی،
کارا تموم شد، برق و بس کن ببینیم آفتابه کجاست. خلاصه این مثل که دردسر شده برای رضا عطاران و باز تو همین اخبار دیدیم که انگار که مثلا احضار شده، دستگیر شده. نه حالا امیدوارم که اتفاقی واسش نیفته. اما اینجا میخوام بگم به همه هنرمندان ایرانی که یه جورایی برای این که بالاخره یه نونی بخورن از کنار این سیستم مریضه. این سیستم مریض به شما هم صدمه میزنه. هر چقدر که کوتاه بیاین اونا جلو میان. هیچ تحمل هیچ گونه انتقادی نیست و خیلی راحت شما رو هم قربانی میکنن. بهترین راه اینه که دیگه واقعا دیگه تمومش کنیم. دیگه باید چه بلایی سر ما و کشورمون بیاد تا از این حکومت کلا فاصله بگیریم، هیچ جوری باش کار نکنیم. مطمئن باشیم وقتی همه اینجوری همه همراه بشیم، دستمون به دست هم بدیم، این حکومت چاره‌ای نداره جز رفتن. وقتی به همین دلایل ساده، به همین دلایل 2000 پولی چیزی گیرمون بیاد میخوایم وای میسیم کنارش، اینجوری میشه که آخر سر گریبان خودمون هم میگیره. اما از اون طرف قضیه اتفاقات دیگری گفتم داره تو ایران میفته که الان یه نمونهشو براتون میذارم. این یک شنبه 14 آمرداد همین دیشب در اصفهان و بخش از کشاورزان اصفهانی هستن تجمعی داشتن ظاهرا اونجا که اینا رو متاسفانه رسانه‌های اصلی زیاد پوشش نمیدن. من خواستم فقط بدونی که در ایران داره اتفاقات دیگری هم میفته در کنار این چیزا. اعتراض فشارهای اقتصادی زیاده روی مردم. این هم اعتراض کامیونداران میوه‌تر باره، اعتصاب و اعتراض که در جریان هست. این اعتراضات هم در جریان هست همونطور که میبینی. من فقط خواستم نمونه هاشو بهتون بگم. یکی دیگه هم هست اعتراضات این هم اعتراضات روز 8 اعتراضات کارگران واگن پارس عراکه. خب کارگران عراکی همیشه جزء پرچمداران اصلی اعتراضات کارگری بودن، مثل کارگران فولاد خوزستان و هفت‌تپه، کارگران هفت‌تپه که اونم در خوزستان هست. کارگران عراکی هم حالا چه هپکو چه حالا این واگن سازی اینا، چون عراق هم یکی از شهرهای صنعتی است و کارگران زیادی اونجا هستن و این کارگران هم اعتراضات زیادی داشتن تا الان که حالا این تصویر فریز شده اینجا البته. و یه مطلب دیگه هم که منتشر شد این روزها، یه آتش سوزی هستش که در مرز ایران افغانستان، در مرز دوغارن تعطیل شد اصلا گمرکش به خاطر این صحنه‌ای که می‌بینین، آتش سوزی شدیدی که اونجا شده. قبلا هم یه دفعه دیگه هم در یکی دیگه از مرزهای جنوبی‌تر آتش سوزی شده بود. حالا اینکه این آتش سوزی‌ها اتفاقی حادثه است یا اینکه از عمد اتفاق میفته، به هر حال این اتفاقات خوبی نیست. امیدوارم که این برنامه‌ریزی شده نباشه و واقعا اتفاق باشه و کسی اونجا آسیب ندیده باشه و گوش به زنگ باشین اگر این دنباله دار شد و این اتفاقات جای دیگه تکرار شد، یعنی که یه اتفاقات بزرگ دیگه در راهه و این میتونه یه نشانه‌ای باشه برای اون اتفاقات. یکی دیگه از اخباری که یکی دیگه تصاویری که این روزها در فضای مجازی دست به دست شد، این تصاویر بود که یک شعبه جدیدی از شیعیان انتقامگیر تشکیل شده با این علامتی که میبینید شبیه علامت نازی های آلمان هست، حالا وسطش نمیشه علی و اینا دنبال انتقام گرفتن از اونجور چیزا هستن. این هم خیلی مورد توجه و البته تمسخر قرار گرفت و همین خواستم اینم ببینین و دیگه این به عنوان آخرین
بخش خبری بود که براتون یعنی خبری بود که براتون انتخاب کرده بودم. امیدوارم که این برنامه مورد پسندتون قرار گرفته باشه و سعی میکنم از مثلا هر هفته 3-4 تا از این گزارش‌ها داشته باشیم و هم همینجوری بررسی کنیم اخبار. نظرتون بگین تو کامنت ها بذارین، اگر موضوعی هست یا برای من بفرستین. دوستانی که حالا در تلگرام و این طرف اون طرف با من در تماسن، اگه موضوع خیلی جالبی به نظرتون میرسه که بعد مطرح بشه بگین، نشون بدین و ما میاریم اینجا مطرح میکنیم. حالا در کنار این در آینده یه تحلیل کوچیکی هم از وقت خواهم داشت، شاید هم مهمونم داشتیم، ببینیم چطور میشه. تا ایداری بعد، بدرود. بس که قاعد بعد برم بگم اوکی اینجاست. خیلی تا ایداری بعد، بدرود.